الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الله شروع میکنه با الف لام میم، حرف های مقطعه که معنای او را جز الله کسی نمیداند. خب در این موضوع تفسیرها زیاد است. ذلك الكتاب لا ریب فیه، این کتاب قرآن هیچ شک در او نیست که فرستاده الله است، کلام الله است، برای هدایت بشریت است، برای نجات بشریت است. قرآن شما را از ظلمات به سوی نور میبرد. ذلك الكتاب لا ریب فیه، در این هیچ شک نیست، هیچ شبهه نیست. و این کتاب برای کی هدایت می شود؟ هدی للمتقین. این قرآن هدایت میکنه، به هدف میرسانه، نجات میبخشه. برای کی؟ مگر برای فاسق کافر؟ نه. هدی للمتقین، با او شخصایی را که ایمانی به این کتاب دارند، به این کتاب عمل میکنند، حلال این کتاب حلال میدانند، حرام او را حرام میدانند، احکام او را عملی میکنند. پرهیزکاران، متقی ها. هدی للمتقین. کی هستند متقی ها؟ خود قرآن داره من و شما توضیح میده. الذین یؤمنون بالغیب. اولین صفت متقی ها کسایی هستند که به غیب ایمان دارند. آیات های قرآن از زیر سؤال نمیبرند، احادیث رسول الله به نظر خودشان نظرسنجی نمیکنند. امروز اگر حدیث رسول الله که گفتی میگه که به نظر من این موضوع ای باشه ای بهتر است، ای باشه ای بهتر است. الذين يؤمنون بالغیب، الذين يؤمنون بالغیب. وقتی که از قبر برای شما گفتند که قبر باغ از باغ‌های جنت است یا یک چقری از چقری جهنم است، این را باید ما سوال نکنیم که به چه شکل. رسول الله گفتند، حدیث صحیح است، ثابت شده است، دیگه این موضوع زیر سوال نمی رود. با عقل ناقص خود این مسائل ما باید سنجش نکنیم، امتحان نکنیم. یؤمنون بالغیب، یؤمنون بالغیب. ما باید تسلیم بشیم، زیرا الله در قرآن میگه و ما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. محمد از پیش خودش چیزی نمیگه، هر چیزی که میگه به وحی الله میگه، هر چیزی که میگه به وحی الله میگه. از این خاطر برادر و دوستا، مسائل غیب بسیار مسئله مهم است که این روز من و شما باید نسبت این مسئله باید کمی احتیاط، یعنی از احتیاط باید کار بگیریم.